از آن پس برآمد از ایران خروش، پدید آمد از هر سوی جنگ و جوش. سیه گشت رخشنده روزی سپید، گسستند پیوند از جمشید. برو تیره شد فره ایزدی، به کژی گرایید و نابخردی. پدید آمد از هر سوی خسروی، یکی نامجوی زی هر پهلوی. سپه کرده و جنگ را ساخته، دل از مهر جمشید پرداخته. یکایک بیامد از ایران سپاه، سوی تازیان برگرفتند راه. شنودند کانجا یکی مهتر است، پر از هول شاه اژدها پیکر است. سواران ایران همه شاه جوی، نهادند یک سر به ضحاک روی. به شاهی برو آفرین خواندند، ورا شاهی ایران زمین خواندند. مران اژدهافش بیامد چو باد، بد ایران زمین تاج بر سر نهاد. از ایران و از تازیان لشکری، گزین کرد گردان هر کشوری. سوی تخت جمشید بنهاد روی، چو انگشتری کرد گیتی بروی. چو جمشید را بخت شد کندرو، به تنگ آوریدش جهانداری نو. برفت و بدو داد تخت و کلاه، بزرگی و دیهیم و گنج و سپاه. نهان گشت و گیتی برو شد سیاه، سپردش به ضحاک تخت و کلاه. چو 100 سالش اندر جهان کس ندید، ز چشم همه مردمان ناپدید. 100 سال روزی به دریای چین، پدید آمد آن شاه ناپاک دین. نهان بود چند از بد اژدها، نیامد به فرجام هم زورها. چو ضحاکش آورد ناگه به چنگ، یکایک ندادش زمان درنگ. به اره مر او را به دو نیم کرد، جهان را از او پاک و بی بیم کرد. شد آن تخت شاهی و آن دستگاه، زمانه ربودش چو بیجاده کاه. از او بیش بر تخت شاهی کی بود، از آن رنج بردن چی آمدش سود. گذشته بر او سالیان 700، پدید آوریده همه نیک و بد. چی باید همه زندگانی دراز، که گیتی نخواهد گشادند راز. همه پرورانند با شهد و نوش، جز آوازی نرمت نیاید به گوش. یکایک چو گویی که گسترد مهر، نخواهد نمودن به بد نیز چهر. بدو شاد باشی و نازی بدوی، همه رازی دل بر فرازی بدوی. یکی نغز بازی برون آورد، به دلت اندر از درد خون آورد. چو ضحاک بر تخت شد شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگاری دراز. نهان گشت آیین فرزانگان، پراکنده شد نام دیوانگان. هنرخوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند.
شده بربدی دست دیوان دراز، زینکی نبودی سخن جز براز. دو پاکیزه از خانه جمشید برون آوریدند لرزان چوبید، که جمشید را هر دو خواهر بودند، سری بانوان را چو افسر بودند. زی پوشیده رویان یکی شهرناز، دیگر ماهروی به نام ارنواز. به ایوان ضحاک بردندشان، بدان اژدهافش سپردندشان. بپروردشان از رهی بدخوی، بیاموختشان کژی و جادویی. ندانست خود جز بد آموختن، جز از کشتن و غارت و سوختن. چنان بود که هر شب دو مردی جوان، چی کهتر چی از تخمه پهلوان. خورشگر ببردی به ایوان شاه، همه ساختی راهی درمان شاه. بکشتی و مغزش برون آختی، بران اژدها را خورش ساختی. دو پاکیزه از کشوری پادشاه، دو مردی گرانمایه پارسا. یکی نامش ارماییل پاک دین، دیگر نام کرماییل پیشبین. چنان بود که بودن روزی به هم، سخن رفت از هر گونه از بیش و کم. ز بیدادگر شاه و از لشکرش، و از آن رسمهای بد اندر خورش. یکی گفت ما را بدین خالیگری، بباید بری شاه رفت آوری. و از آن پس یکی چاره ساختن، ز هر گونه اندیشه انداختن. مگر زین دو تن را که ریزند خون، یکی را توان آوریدن برون. برفتند و خالیگری ساختند، خورش ها به اندازه پرداختند. خورش خانه پادشاه جهان، گرفت آن دو بیدار خرم نهان. چو آمد هنگام خون ریختن، به شیرین روان اندر آویختند. از آن روزبانان مردم کشان، گرفته دو مردی جوان را کشان. دوان پیش خالیگران تاختند، ز بالا بر روی اندر انداختند. پر از درد خالیگران را جگر، پر از خون دو دیده پر از کینه سر. همه بینگرید این بدان آن بدین، ز کردار و بیداد شاه زمین. از آن دو یکی را بپرداختند، جز این چاره نیز نشناختند. برون کرد مغز سری گوسپند، برآمیخت با مغز آن ارجمند. یکی را به جان داد زینهار و گفت، نگر تا بداری سر اندر نهفت. نگر تا نباشی به آباد شهر، تو را در جهان کوه و دشت است بحر. به جای سرش زان سری بی بها، خورش ساختند از پی اژدها. از این گونه هر ماهیان سی جوان، از ایشان همه یافتندی روان. چو گرد آمدی مرد از ایشان دویست، بر آن سان که نشناختند این که کیست. خورشگر بر ایشان بوزه چندمیش، بدادی و صحرا نهادیش پیش. کنون کرد از آن تخمه دارد نژاد، کز آباد نآید به دل بهرش یاد. بود خانه هاشان سراسر پلاس، ندارند در دل ز یزدان هراس. پس آیین ضحاک وارون نخوی، چنان بود چون می بودش آرزوی. ز مردان جنگی یکی خواسته، به کشتی که با دیو برخاسته. کجا نامور دختر خوب روی، به پرده درون پاک بی گفت و گوی. پرستنده کردیش بر پیش خویش، نه رسمی کی بود نه آیین و کیش.